میخوام سوالی بپرسه که از کجا بدانیم که قرآن کتاب خدا است و واقعا پیامبر خدا بوده؟ ما چه جوابی برای او داشته باشیم؟ یعنی دلایل اثبات نبوت پیامبر صلی الله علیه و سلم چه میباشه؟ به چه دلایلی میتوانیم ثابت کنیم رسول الله صلی الله علیه و سلم پیامبر الله جل جلاله بوده؟ در این زمانی که شماها از هر طرف از فضای مجازی دامنگیر جوانان چطور ما میتوانیم که عقیده مسلمانان رو حفظ کنیم و دانستن این که چه دلایلی برای اثبات نبوت رسول الله صلی الله علیه و سلم وجود داره بسیار مهم است. حتی از دلایل اثبات وجود الله متعال مهمتر است. یعنی ما اگر بفهمیم که چه دلایلی وجود داره تا نبوت رسول الله صلی الله علیه و سلم ثابت میکنه، یه از اهمیت بیشتری برخوردار است تا اینکه ما دلایل اثبات وجود الله متعال رو بدانیم. چرا؟ چون وقتی که نبوت رسول الله صلی الله علیه و سلم برای ما ثابت شد، اون موقع ما خواهیم دانست که هر چی پیامبر گفته باشه راست است و از طریق رسول الله صلی الله علیه و سلم ما میتوانیم به وجود الله متعال هم ببینیم. اما اگر دلایل اثبات وجود الله جل جلاله رو بدانیم، اون موقع برای ما یعنی 100% لازمه این دانستن وجود الله متعال لازمش نیست که ما باید به وجود رسول الله ببینیم. پس دلایل اثبات نبوت رسول الله صلی الله علیه و سلم رو دانستن مهمتر از دلایل اثبات وجود الله جل جلاله میباشه. چون بحث از دلایل هست، اول باید دلیل رو بیان بکنیم که خود دلیل به چه معنی. ما میگیم دلایل اثبات نبوت رسول الله چی است؟ خود دلیل چه معنی است؟ علما میفهمند که دلیل به معنی مرشد، راهنما، کسی که راه رو نشان بده. دلیل فرد در زمانه قدیم افراد بودن که راهنما بودن، راه رو نشان میدادن، اون رو دلیل میگفتن. مرشد، راهنما. و در اصطلاح علما میفهمند دلیل چی است؟ هو الذی یلزم من العلم به العلم بشیء آخر. دلیل آن است که از دانستن آن لازمش دانستن چیز دیگری بشه. هو الذی یلزم من العلم به العلم بشیء آخر. از دانستن آن انسان به چیز دیگری میبره. مثلا وقتی که شما دانستید که داره باران میاره، شما پی به وجود ابر میبرید که حتما ابری وجود داشته تا باران آمده. پس از دانستن باران شما پی به وجود ابر برده. و همچنین اگر ببینیم که دودی بلند شده، شما از دانستن این دود و از دیدن این دود پی به وجود آتش میبرید. حالا برای نبوت رسول الله صلی الله علیه و سلم دلایلی وجود داره که ما با دانستن این دلایل پی به وجودی میبریم که رسول الله صلی الله علیه و سلم پیامبر در حق الله جل جلاله بودن و هر آنچه که گفتن راست بود و هر آنچه که آوردن از جانب الله جل جلاله بود. پس ما به دنبال دلایل اثبات وجود رسول الله، دلایل اثبات نبوت رسول الله صلی الله علیه و سلم میباشیم. این شد دلیل. یکی دیگه از برهان. برهان چی معنا داره؟ بفرمایند الحجة الفاصلة البینه. حجت آشکار و قطعی رو برهان میگه. و در اصطلاح برهان چی است؟ ما صحت به دعوا. آنچه که به وسیله آن دعوا و ادعای شما صحیح بشه. و ظهر به صدق المدعی. آن برهان آن است که به صداقت شخص مدعی و ادعا کننده بشه. و هو قاطع مفید العلم الیقین. و برهان که از قطعی هست و فایده علم یقین رو بده. پس هر آن چیزی که به وسیله آن، هر آن دلیلی که به وسیله آن توانستی که ادعای خود رو ثابت کنی و صداقت خود رو ظاهر و آشکار بکنی و اون فایده قطعیت یقینی داشته باشه، اون میشه برهان. این خاطر الله چی میگه؟ قل هاتوا برهانکم ان کنتم صادقین. شما برهانتان رو بیارید اگر شما واقعا
راست میگه. برهان دلیل واضح و آشکاری از شکی در آن نیست و قطعی و یقینی میباشه و صداقت مدعی و وسیله آن ظاهر میشه. به این عنوان بین دلیل و برهان رابطه عموم و خصوص مطلق میباشه. هر برهانی دلیل هست اما هر دلیلی برهان نمیباشه. هر برهانی دلیل هست اما هر دلیلی برهان نمیباشه. چرا؟ چون دلیل که از میتواند قطعی باشه میتواند ضمنی باشه، اما برهان که از 100% قطعی و یقینی میباشه. بی‌خلاف هر برهانی دلیل هست اما هر دلیلی برهان نمیباشه. یا به عبارت دیگر اگر خواسته باشیم بگیم برهان که از 100% است. مثلا اگر برای چیز شما برهانی آورده نیست 100% اون چیز وجود داره، اما دلیل که از میتونه 100% باشه، میتونه 50% باشه، میتونه 60% باشه، میتونه 20% باشه. به وسیله دلیل شما گاهی اوقات میتونه قطعی باشه، میتونه ضمنی باشه، اما برهان که از قطعی و یقینی میباشه. خب ما برای نبوت رسول الله صلی الله علیه و سلم دلایل و براهین داریم. هم دلیل داریم هم برهان داریم. چند تا دلیل که با هم دیگر یک جا بشه تبدیل به برهان میشه. یک مثال برای شما بزنم. دقت بکنید. شما از خانه خود بیرون میشه، یک مرتبه یک طفل خردسال میبینه که برای شما چی میگه؟ میگه فلانی امروز به چرک گلها یک شیری آمده. یک شیر. شما میگه که شاید 5% حرفی درست باشه. 5% شاید درستی به چی از خانه یاد بده. جلوتر که میبینه که یک آدم بزرگ چی میگه؟ امروز به چرک گلها یک شیری آمده. اینجا است که شما اینقدر بیشتر اعتماد پیدا میکنه به اون حرفی که فکر زده. بگه شاید 50% این حرف درست باشه. میرن به رادیو گوش میده، میگه که رادیو چی میگه؟ امروز به چرک گلها یک شیر آمده. اون موقع دیگه 90%. وقتی که خودتون میری از نزدیک میبینید که واقعا یک شیر اونجا موجود هست، اینجا با 100% داره تجربه میشه، دیگه تبدیل شد به یک برهان. ببینید حرف طفل کنار اون حرف یک نفر دیگر، کنار دیگه اون حرف رادیو، اینا همه با هم دیگر دلایل جمع شد، شما به برهان دست پیدا کردن، به قطعیت و یقینیت دست پیدا کردن. حالا برای نبوت رسول الله صلی الله علیه و سلم دلایل بسیار زیادی وجود داره. این دلایل همه کنار هم دیگر جمع میشه و برای ما برهان میشه. 100% یقین پیدا میکنیم که رسول الله صلی الله علیه و سلم به عنوان پیامبر الله جل جلاله آمده و هر چی گفتن از جانب الله جل جلاله بود، از جانب خودشان چیز نگفتن. حالا میایم سر دلایل. یکی از دلایل این است که ما از دشمنان اسلام میپرسیم که آیا به نظر شما رسول الله صلی الله علیه و سلم یک انسان ذکی و باهوش بودن یا نه؟ نعوذ بالله یک انسان کمخرد و بی‌عقل، نعوذ بالله. اگر میگن که رسول الله صلی الله علیه و سلم یک شخص مجنون، چون که مشرکین میگفتن که مجنون از دیوانه هست. اگر دشمنان اسلام میگن که رسول الله صلی الله علیه و سلم یک انسان مجنون و دیوانه بوده، اگر اون دیوانه بود چطور بر دشمنانش توانست پیروزی پیدا بکنه؟ چطور در جنگ بدر که 313 نفر بودن در مقابل 1000 تا به دندان مسلح پیروز شدن؟ چطور در احزاب، چطور در فتح مکه، چطور در غزوات متعدد، چطور رسول الله صلی الله علیه و سلم توانستن بر دشمنانش پیروز بشن؟ و چطور یک انسان دیوانه میتونه یک دعوت رو بیاره نعوذ بالله که تا به امروز تقریبا 2 میلیارد انسان از اون پیروی بکنه؟ چطور امکان داره بود دیوانه باشه؟ پس این حرف قابل قبول نیست که میگن که رسول الله صلی الله علیه و سلم نعوذ بالله یک انسان کم عقل، کم خرد و جاهل. و اگر فرض رو بر باهوش بودن بگذاریم که رسول الله صلی الله علیه و سلم یک انسان باهوش بوده، چیزی که امروزه تمام دشمنان اسلام قبول دارن که رسول الله یک نابغه بوده صلی الله علیه و سلم. ما پیامبر رو به عنوان پیامبر الله میدانیم، اما اونها چی میگن؟ پیامبر اسلام یک نابغه بوده، یک انسان بسیار فهمیده و زیرک و باهوش بوده. در این صورت ما چی میگم؟ بگم که یک انسان زیرک و باهوش
تنهایی با گوش و زیرکی خود نمیتونه کار رو به جای برسانه، بلکه حتما کنار او تأیید و پشتیبانی از جانب الله جل جلاله بوده. اگر نه باهوش‌های بسیار زیاد دیگری هم بودن. انیشتین یک باهوش بود، دیگه ادیسون یک باهوش بود، مخترعین و باهوش‌های بسیار زیاد بودن. چرا اونها اینقدر نتوانستن پیرو پیدا بکنن؟ پس معلوم بشه که رسول الله صلی الله علیه و سلم علاوه بر زیرکی و باهوشی که داشتن، یک کمککار و یک پشتیبان بسیار قوی پشت رسول الله صلی الله علیه و سلم بوده تو الله جل جلاله. تو الله جل جلاله یک شخصی است، یک دانشمندی است به اسم مایکل هارت. این شخص هم نجوم شناس، ستاره شناس، هم فیزیکدان هست و این شخص کتابی نوشته 100 شخصیت مؤثر در تاریخ، در رابطه با زندگی 100 شخصیتی که در طول تاریخ بیشترین تأثیر رو بر روی انسان‌ها گذاشتن این کتاب نوشته و در صدر جدول اولین شخصیتی که از همه بیشتر در طول تاریخ مؤثر واقع بوده، تأثیرگذار بوده، نام زیبای محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم رو نوشته. بعد خودش میگه که شاید از اینکه در اولی جدول و در اولی لیست 100 نفره که مؤثرترین افراد در طول تاریخ بشر هستند، این که نام رسول الله صلی الله علیه و سلم نوشتم، شاید که بعضی برایش جای سوال باید بشه، اما برایش میگم که محمد صلی الله علیه و سلم تنها انسانی است که در طول تاریخ توانسته به چنین موفقیتی برسه. شما فکر کنید رسول الله صلی الله علیه و سلم در کجا مبعوث شدند؟ در جایی که بسیار محدود و کوچک بود، مردمی که بسیار افکار خرابی داشتن، دختران خود را زنده به گور میکردن، همیشه به جنگ با هم دیگر مشکل بودن. همیشه یک مرتبه همین افراد بسیار کم فکر و کم عقل همینا رهزنها شدن رهبر بشر، همین افراد شدن رهبر بشریت شدن، همینا شدن کسانی که میبینیم که ایران رو تحت سیطره خود در آوردن، روم رو تحت سیطره خود در آوردن، نصف کره زمین رو تحت سیطره خود در آوردن. پس معلوم میشه که از جانب یک ذات بسیار قوی رسول الله صلی الله علیه و سلم حمایت میشدن که توانستن اینقدر موفقیت رو حاصل کنن. در ادامه کانال خودش مایکل هارت میگه محمد صلی الله علیه و سلم یکی از بزرگترین ادیان جهان رو پایه‌ریزی به گسترش داد و به یکی از بزرگترین رهبران سیاسی تبدیل شد. خب یک انسان فکر کنید، یک مثال بزنم برای شما، یک انسانی فکر کنید از یکی از قریه‌های دور افتاده، یکی از ولسوالی‌های بسیار دور افتاده قور مثلا پیدا، بعد از اون اینقدر موفقیت حاصل بکنه که در سطح ولسوالی خود، بعد از اون در سطح ولایت خود، بعد از اون در سطح کشور افغانستان، بعد از اون در سطح قاره آسیا بتونه که اعمال نفوذ بکنه، تأثیرگذاری داشته باشه. چی خواهیم گفت؟ خواهیم گفت که این شخص بسیار نابغه و فهمیده است، بسیار انسان فهمیده‌ای است، باهوشی است، زیرکی است و اگر کمک خدایی با این نمیگود این هرگز نمیتوانست به این جا برسه، این همه قدرت برسه. حالا رسول الله صلی الله علیه و سلم این همین بود. این قریه بسیار کوچک، مکه خب بسیار کوچک بود. مکه رو توانست بگیره، مدینه منوره، جزیره العرب، سربازای رسول الله صلی الله علیه و سلم، صحابه رسول الله صلی الله علیه و سلم که ایران، روم، آفریقا، مصر همه جا رو گرفتن. همه جا رو گرفتن. این نشان از این داره که دین از جانب الله است. این تایید شده از جانب الله جل جلاله میباشه. و دلیل دیگری که ما داریم بحث معجزات هست. معجزاتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم داشتن به خودش دلیلی است بر نبوت رسول الله صلی الله علیه و سلم. معجزات بسیار زیادی است. معجزه شق القمر، ما رو رسول الله صلی الله علیه و سلم با اشارهشان ما بدونیم شکافته شد. معجزات دیگری است که اگرچه که ملحدین همین معجزات رو میان دلیلی قرار بدن بر اینکه بالله رسول الله صلی الله علیه و سلم همه کارهای غلط بوده، دروغ بوده، یا همه معجزاتی که بیان شده اینا همه غلط باشه. اما اگر اونها از همین استدلال میگیرن برای بطلان نبوت رسول الله، ما هم حق داریم که از همین معجزات استدلال میگیریم برای اثبات نبوت رسول الله صلی الله
انشاءالله بحث معجزات رو بیشتر به تفصیل بیان میکنه که چطور معجزات رسول الله صلی الله علیه و سلم میتونه که دلیلی بر اثبات نبوت رسول الله صلی الله علیه و سلم. خود دلایل نبوت رسول الله صلی الله علیه و سلم بسیار زیاد میباشه، بسیار متنوع میباشه. مثلا یکی از دلایل نبوت رسول الله بحث تحدی هست، مبارزه طلبی. که الله جل جلاله در قرآن کریم بیان کرده که شما 10 سوره بیارید، اگر نمیتونید 10 سوره بیارید، یک سوره از مثل قرآن بیارید، این رو بیان خواهیم کرد. یکی از دلایل این تحدی است. قرآن کریم کفار و مشرکین رو به مبارزه طلبید که مثل قرآن رو بیارید، اما نتوانستن بیارید، نتوانستن، عاجز شدن و تا قیامت عاجز هستن. خودش دلیلی است برای که این قرآن کریم جالب الله جل جلاله باشه و پیامبر صلی الله علیه و سلم پیامبر الله باشه. دیگه دلیل پیامبر صلی الله علیه و سلم از امور غیبی خبر دادن، از آینده خبر دادن و اتفاق هم افتاد. دیگه دلیل رسول الله صلی الله علیه و سلم از امت‌های خویشین خبر دادن، در حالی که در مکه مکرمه هیچ کسی خبر نداشت. درباره داستان یوسف علیه السلام هیچ کسی در مکه مکرمه خبر نداشت، داستان یوسف رو نمی‌دونست، اصحاب کهف رو خبر نداشت، ذوالقرنین رو خبر نداشت. حالا پیامبر صلی الله علیه و سلم میاد این چیز رو خبر میدن که هیچ کس خبر نداره، معلوم میشه که جانب الله جل جلاله باشه. دیگه در کتب آسمانی قبلی اشارت‌هایی به آمدن رسول الله صلی الله علیه و سلم شده. حتی تا به امروز در تورات و انجیل موجود است آیات‌هایی که نشان از این داره که در کتب قبلی بشارت‌هایی به آمدن رسول الله صلی الله علیه و سلم شده. دیگه دلیل اعجاز علمی که در قرآن و سنت وجود داره. سنت ذکر شده که امروزه بعد از 1400 سال ثابت شده و علم روز اونها رو کشف کرد. اینا همه دلیل است برای اثبات نبوت رسول الله صلی الله علیه و سلم. و دیگه شریعتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم آورده خودش بزرگترین دلیل هست بر نبوت رسول الله صلی الله علیه و سلم. که می‌بینیم که درباره ریزترین مسائل، درباره آداب، اخلاق، معاشرت، اقتصاد، سیاست، فرهنگ، اجتماع، فرد، همه که صحبت کرد. یک انسانی که از یک قضیه بسیار کوچکی با آمده باشه، او چی میفهم از اقتصاد، او چی میفهم از سیاست بین‌المللی، او چی میفهم از مسائل بسیار بزرگ و کلان، او از آداب و اخلاق و فرهنگ اونا چی میفهم. اما می‌بینیم پیامبر صلی الله علیه و سلم مسائل رو مطرح می‌کنه که تمام جوانب زندگی انسان رو شامل میشه، مثل خودش داره. حالا ما مختصرا این دلایل رو بیان کردیم، دلایل رو مختصرا بیان کردیم، حالا اینها رو به تفصیل بیان می‌کنیم. یکی از سوالاتی که مطرح میشه اینه که آیا همین قرآن کریمی که امروز در دست من و شما هست، آیا همین قرآن در زمانه پیامبر بوده؟ آیا در زمانه پیامبر بوده؟ ما کجا بفهمیم این قرآنی که امروز ما شما میخوانیم در زمانه پیامبر صلی الله علیه و سلم همین قرآن وجود داشته و رسول الله صلی الله علیه و سلم و صحابه همین قرآن رو میخواندن؟ اگر بتوانیم این رو ثابت بکنیم نبوت رسول الله صلی الله علیه و سلم ثابت شد. ما در جواب این شبهه این رو میگیم که دلایل بسیار زیاد وجود داره. دلیل اول، قرآن کریم تا به امروز که به دست من و شما رسیده به طور متواتر رسیده. تواتر یعنی چی؟ در هر زمانی آنقدر افراد زیادی یک چیز رو روایت میکنن که امکان اجتماع اینها بر کذب وجود نداشته باشه. اونا با هم دیگر توافق بر کذب کرده باشن، توافق بر دروغ کرده باشن. از نسل رسول الله صلی الله علیه و زمانه رسول الله که صحابه باشن تا به امروز همینطور به صورت متواتر قرآن کریم چکار شده؟ نسل به نسل منتقل شده. صحابه به تابعین، تابعین هزاران هزار نفر به تبع تابعین، همینطور منتقل کردن قرآن رو تبع تابعین به تبع تابعین، همینطور تا به امروز آمده. و امروزه هم خیلی از افراد سند دارن، سند متصل به رسول الله صلی الله علیه و سلم دارن که تو از فلانی شنیدی قرآن رو، او از فلانی و از فلانی و از فلانی تا به رسول الله صلی الله علیه و سلم. بس این خودش دلیلی بر این است که قرآن کریم تحریف نشده، تبدیل نشده. این همون قرآنی است که در زمانه رسول الله صلی الله علیه و سلم نازل شده. بل هو آیات و بینات فی صدور الذین اوتوا العلم. چقدر افراد زیادی هستند که حافظان قرآن هستند و الله در سینه‌های اهل علم قرآن را حفاظت کرده. همین جمع من شما شاید 20 نفر حافظ قرآن، 20 نفر 30 نفر حافظ قرآن کریم وجود داشته باشه در همین یک اتاق. این که چقدر
شاید چند میلیون حافظ قرآن کریم وجود داشته باشه. پس این قرآن کریم همینطور طبقه به طبقه نسل به نسل به صورت متواتر تکرارش منتقل شده. پس این قرآن زمانه رسول الله. نکته دوم و دلیل دوم از زمانه رسول الله صلی الله علیه و سلم تا به امروز مردم نماز می‌خوندند و یکی از اجزای نماز چه باشه؟ قرائت. پس معلوم بشه از همون زمان که قرائت فاتحه و قرائت یک سوره دیگر بوده در نماز، پس قرآن هم بوده و تا به امروز این نماز ادامه داره. چون نماز به صورت متواتر نقل شده، پس قرآنی هم که جزئی از نماز می باشه و به صورت متواتر نقل. و نکته دیگر امروز نسخه های خطی بسیار زیادی کشف شده که نشان میده که عیناً اینها همون قرآنایی است که در زمانه صحابه نوشته شده. مثلا یک نسخه خطی در برلین موجود است، پایتخت آلمان، که بعد از اینکه دانشمندان سوئیسی روی کار کردن متوجه شدن که این نسخه خطی که نوشته شده این مربوط به زمانه پیامبر صلی الله علیه و سلم باشه، به قرآن کریم روی نوشته شده. همچنین در دانشگاه بیرلندام انگلیس یک نسخه خطی یافت شد که وقتی که به آزمایشگاه بردند و به هر حال در واحد تکنولوژی رادیو کربن دانشگاه آکسفورد مورد بررسی قرار گرفت، دیدن که این نسخه خطی روی تکه‌ای از پوست گوسفند و گوسفند نوشته شده و این مربوط به زمانه صحابه میباشد. از زمانه صحابه این قرآن خطی و نسخه خطی وجود داشت. در حال دلیل دیگر برای اینکه قرآنی که امروز ما شما داریم اون قرآنی است که صحابه داشتن و اون قرآنی است که تابعین داشتن و تبع تابعین. دلیل چی هست؟ در قرن‌های یهودی‌های هم بودن، مسیحیان هم بودن. اگر قرآن کریم همون زمان وجود نمی‌داشت و بعداً کم کم جور شده بود، اون موقع چی میگفتن؟ اینا میگفتن که این قرآن خب قبلا وجود نداشته، حالا شما جور کرده. اما در طول تاریخ ثابت نشده که یک غیر مسلمانی در قرن اول، در قرن دوم، در قرن سوم، در قرن چهارم هجری آمده باشه گفته باشه که نه، این قرآن در زمانه پیامبر نبوده، این قرآن به حال شماها جور کرده. هیچ کس پیدا نشده، در طول تاریخ ثابت نشده. پس معلوم میشه که این قرآنی که امروزه من و شما میخوانیم عیناً همون قرآنی است که در زمانه رسول الله صلی الله علیه و سلم و صحابه و تابعین وجود داشته. و مستشرقین بسیار زیادی هستند که اونها بیان کردن که همین قرآن زمانه پیامبر است و هیچ تحریف و تغییری پیدا نشده و هیچ نقصانی در او پیدا نشده، چیزی اضافه و کم نشده. به طور مثال مستشرق اسکاتلندی به اسم ویلیام ویر، مستشرق بریتانیایی به اسم آدریان برایت، مستشرق فرانسوی به اسم جورج هلوی، اینا همین رو بیان کردن که در این قرآن کریم هیچ نقصانی، هیچ تحریفی، هیچ کم و زیادی پیدا نشده و همین قرآن دقیقاً قرآنی است که به رسول الله صلی الله علیه و سلم نازل شده. حالا میایم یکی از دلایل رو بیشتر مورد تجزیه و تحلیل قرار میدیم که دلیل چی بود؟ تحدی مبارزه طلبی قرآن کلام الله است که به وسیله رسول الله صلی الله علیه و سلم آورده شده. اگر قرآن رو ثابت کردیم نبوت رسول الله صلی الله علیه و سلم را ثابت کردیم. اگر قرآن رو نتوانستیم ثابت بکنیم که کلام الله است، نبوت رسول الله صلی الله علیه و سلم را نمیتونیم ثابت بکنیم. پس ما بیاییم دلیلی رو بیان میکنیم که نشان بده که این قرآن از جانب الله است، از جانب بشر نیست. و این قرآن رو کی آورده؟ به قرآن رو رسول الله صلی الله علیه و سلم آورده. پس خود به خود با اثبات حقانیت قرآن پی به حقانیت رسول الله صلی الله علیه و سلم میبره. شما خوب دقت بکنید. در زمانه رسول الله صلی الله علیه و سلم چیزی که خیلی رشد داشت بحث بلاغت فصاحت. اینقدر اینا بلیغ و فصیح بودن مشرکین، اینقدر بلاغت فصاحتی داشتن که معلقات سبعه مشهور های رو به خانه خدا آویزان میکردن. بازارهای شهری داشتن، بازار عکاظ بود، ذوالمجنه بود، ذوالمجاز بود. بازار بود که شعرا می آمدن با هم دیگر مسابقه
و کلامی رو میاره که تمام فصحا و بلغا از آوردن به مثل او عاجز هستند. در حالی که اون شخص که این کلام رو آورده تا به حال هیچ کس رو به عنوان یک شاعر نمیدانسته که او شاعر باشه. واقعی میکنه رسول الله صلی الله علیه و سلم تا 40 سال در بین مشرکین بوده، در بین بزرگترین فصحا و بلغا و شعرا و ادبا بوده و تا به حال کسی از پیامبر یک بیت شعر نشنیده. حالا یک مرتبه چنان کلامی رو میاره رسول الله صلی الله علیه و سلم که بزرگترین بلغا و فصحا و شعرا از آوردن مثل او عاجز میشه و در مقابل او ایستادگی میکنه و او اونها رو به مبارزه می‌طلبه که اگر میتونه بیاره اما اونها نه تنها از آوردن مثل اون قرآن کریم عاجز میباشن بلکه حتی حاضر هستن تا پای جان خود از اون عقیده مزخرف و باطل خود دفاع بکنن و خودشان ریخته بشن و اون دین غلطشان از بین نره. پس نمیتونه اینها مثل قرآن کلام بیاره. پس معلوم بشه که قرآن اشاره الله هست. یه رو پیامبر از پیش خودش نیاورده، چرا اگه از پیش خودش میآورد چرا قبلا نیاورده؟ چرا در طول 40 سال نیاورده بود؟ حالا یک مرتبه کلام میاره که همه رو عاجز میکنه، این دلیل بر این است که جانب الله جل جلاله باشه و قانون معجزات همین است. در زمانه موسی علیه السلام سر جادوگری بسیار رشد و پخش بود، منتشر بود، رشد داشت. الله جل جلاله چنان معجزه میاره که تمام سر ساحل رو در هم میشه. معجزه چی؟ اون معجزه اجتماعی که اساس تبدیل به اجتماع میشه، همه اونها رو میبره. در زمانه عیسی علیه السلام پزشکی و طبابت به اوج خودش رسیده بود. الله چنان معجزاتی واسه عیسی علیه السلام میده که تمام پزشکی و طبابت اونها چیکار میشه؟ در مقابل عاجز میشه. حضرت عیسی علیه السلام دست میکشه، پول مادرزاد رو الله شفا میده. دست میکشه، شخص پس چیکار میشه؟ صحیح و سالم میشه. دست میکشه، مرده زنده میشه. کدام پزشکی و طبابت حتی امروز میتونه این کار بکنه؟ این کار رو کی میتونه انجام بده؟ پس معلوم میشه که الله معجزات رو به گونه‌ای می‌آورد که در هر زمانی همون چیزی که رشد و نبوغ داشت اون معجزه رو می‌آورد تا او رو عاجز بکنه. در زمانه پیامبر صلی الله علیه و سلم شعر و شاعری و اوج خودش رسیده بود. الله چنان معجزه‌ای آورد که اینا هم رو چیکار کرد؟ عاجز کرد. مثلا اول الله جل جلاله فرمود که شما مثل این قرآن رو بیاره. قل این اجتماعات الانس والجن علی ان یأتوا بمثل هذا القرآن لا یأتون بمثله. اگر انس و جن جمع بشن تا مثل این قرآن رو بیارن نمی‌تونن. بعد وقتی که دید که عاجزن گفت خیر باشه فأتوا بعشر سور مثل مفتریات، 10 سوره بیاره. وقتی که دیدن عاجز هستن اون موقع چی میگه؟ فأتوا بسوره مثل 10 سوره بیاره. ودعوا شهداءکم من دون الله، تمام دانشمندای دیگه خودم جمع کنن 1 سوره بیاره. بعد الله چه میگه؟ ان لم تفعلوا، اگر نتوانستید ولن تفعلوا و هرگز نخواهید توانست، ان لم تفعلوا هرگز نخواهید توانست تا قیامت تحدی ادامه داره. تا قیامت تحدی ادامه داره که هیچ کسی بتونه مثل قرآن رو بیاره. بعد وقتی که دید که 1 سوره هم نتونستن بیاره، 1 سوره حدیث رو یشتری بیاره که نوع مشابهتی با قرآن کریم داشته باشه، ولی باز هم نتونستن بیاره. باز هم نتونستن بیاره. به این خاطر ما میگیم که همین تحدی قرآن و مبارزه طلبی قرآن خودش که از دلایل بسیار بزرگ میباشه برای اثبات نبوت رسول الله صلی الله علیه و سلم، برای اثبات حقانیت قرآن کریم. پس دلایل این است که پیامبر کتابی آورد از جانب الله که در اون کتاب آمده که اگر شما میتونید مثل قرآن رو بیارید، مثل کتاب رو بیارید و از زمانه پیامبر گرفته تا به امروز تا به قیامت هیچ کس نمیتونه که مثل رو بیاره. پس این دلیل بر این است که این کتاب از نزد بشر نیست. اگر از نزد بشر بود بشر میتوانست مثل رو بیاره. وقتی که بشر نتوانست مثل رو بیاره باید معلوم بشه که از جانب خالق بشر میباشه، از جانب الله جل جلاله نمیشه. این سلسله انشاءالله ادامه خواهد داشت در رابطه با دلایل اثبات نبوت رسول الله صلی الله علیه و سلم. در جلسات بعدی هم انشاءالله در این زمینه و صلی الله علیه و سلم و بارک علی